سلام عزیزان، برای اینکه شیموی خوشگل نیاز داریم به یه مستطیل 39 در 18 که بیاین تا بزنین، یه دوخت 1 سانتی از روش برین، کارو برگردونین، یه اتوی خوب بکشین، از انتها به هم دوخت کنین و با نخ سوزن بیاین یه دوخت از روی دوختتون برین و جمع کنین که به حالت چین در بیاد. خب دایره ها که قطرش 8 سانتی متره، ما به 10 تا از این دایره ها نیاز داریم که 6 تا برای گل بزرگ و 4 تا برای گل کوچیک‌تر. به این حالت بیاین و به هم وصل کنیم. بعد اینکه به هم وصل کردین، این دایره گلای بزرگ رو زیر گل کوچیک قرار میدیم. به این حالت برای وسطش هم نیاز داریم به یه مستطیل 6 در 15 که میایم به این حالت رول میکنیم و گلها رو داخلش قرار میدیم. به این حالت به این تمیزی در میاد و با چسب بیاین و بچسبونیم.